چطور بچه‌ها؟ درود بر شما. این ویدیو اگه بگیم دو نقطه‌ای داره که من روشون باید مانور بدم، تو هیچ کدوم از اونها صد خودم رو نمیذارم، ولی خب به نظر اومد بازم اوکی هر جور که شد باز درست کنم این ویدیو رو. من داشتم لابلای یک سری کتاب قدیمی میگشتم که این چیزی که خوندم رو دوباره پیدا کردم و حالا یک سری چیزای دیگه منو یه مسئله انداخت که باعث شد دوباره بخونمش و اون لابلا به یک سری مسائل خارج از کتاب هم فکر کنم و حالا به بهونه اون کتابم راحت‌تر بخونم حتی اگه خوشم نیامد. قضیه از این قرار بود که من از وقتی یادم میاد درگیری مسئله بودم که اون یه دونه هدف مشخص خودت رو پیدا کن، یا فقط تو یه کار میتونی خوب باشی، تو یه کار میتونی خیلی خوب باشی و تو بقیه نمیتونی هیچ غلطی بکنی. و هیچ وقت نتونستم این مسئله رو بپذیرم که نه، تو میتونی تو 5 چیز خوب باشی، میتونی به 100 تا چیز علاقه داشته باشی، تو همشون تو یک لول مشخصی خوب باشی، تو یکی دو تا بیشتر مانو بدی. حالا چیز این شکلی. زمانی که این کتاب رو گرفتم اصلا نمیدونستم با چه طرفم، صرفا به این بهونه گرفتم که ولیدیت کنه اون آرکاتایپ جنرالیست من رو که تازه این آرکاتایپ و این چیزا مثلا حالیم نمیشد. اگه حالیم میشد که آرکاتایپ چیه، جنرالیست بودن یعنی چی، اصلا همچین شخصیتایی هست، مثلا سراغ هم چیزی نمیرفتم، بیشتر سراغ آدمی بودم. یک آدمی هست که میتونم انگشت اشاره بگیرم به سمتش و بگم فلانی تو 3-4 تا چیز یا حتی بیشتر از اون همزمان موفقه و دوستشون هم داره. حالا جدا از حماقت و چیزایی که نسبت به این مسائل میشه صحبت کرد، ممکنه فقط بخواید واقعا راجع به کتاب بشنوید، چیزی که بالاخره ویدیو راجبش هست و روش کلیک کردید. در نتیجه حالا جلوتر راجع به این چیزی که گفتم بیشتر صحبت میکنم. بذارید اینطور بگم که هدف مخاطب کتاب کارآفرین ها هستن و کسایی که کلا دنبال بیزنسن و اینجور چیزا، نه اون مسئله که من تعریف کردم. از همون اول بدونید که متوجه بشم کتاب رو اشتباه خریده بودم. من بعد Losing My Virginity رو میخریدم که به جاش ویرجین ربل رو خریدم، ریچارد در لابلا و یه حرفای خودش و این حرفا. من اون موقع این کتاب رو گرفته بودم، کتاب‌های مربوط به کسب و کار دیگه هم گرفته بودم، سر همین مشکل نداشتم با این مسئله که آقا کتاب به محض اینکه شروع میشه اینطوریه که این آدم، این ریچارد شیردل اثبات چیزی که شما میخواید حاجی جان، کتاب اشتباه نخریدی. طرف هم علاقه‌اش رو دنبال کرده، هم ثروت و موفقیت کلان داره حاجی جان، ثروت ارزش میده به کلماتش یوهو. و با اینکه اون چیزی که میخواستم نبود، ولی هنوز داشتم اون هدفم رو به دست میبردم، چون یک آدمی بود که میدونی 5-6 چیز انجام داده تو همش موفقه. پس حالا با اینکه کتاب بیزنسیه، تعریف اون چیزی که میخوام نیست، اون فلسفه، اون ذهنیت، اصلا هر چی، ولی خب حالا جدای از این مسخره بازی ها واقعا ممکن مد نظرتون باشه کتاب بخونید. پس میتونم بگم که شاید جالب باشه کلا مطالعه کردن راجع به ریچارد برانسون کلا، نه صرفا این کتاب. به خصوصی که این کتاب به نظرم مخصوصا الان حتی شاید همون موقع فرمول کهنه‌ای داره که برای اکثر مخاطبا جواب نمیده و خیلی مثلا اشاره میکنه که هدف طرف پول نبوده، در نتیجه پول سرازیر شده براش، که همین مسئله خیلی چیز جالبیه و یه پارادوکسی سر آرت و پول بود که بعداً صحبت میکنم، صرفا اینجا اشارهش بمونه. ولی کتاب، حالا چرا میگم اونقدر چیز نیست، این اشارهش هم نهایت در همین حده، چون کتاب خلاصه میشه به یک سری نتیجه فکری تا پروسه یا روایت اصلا هر چیزی. اومده حرفهای طرف رو از تتاک، مصاحبه، همون کتاب Losing My Virginity یا هر جا که میشده با منبع گذاشته جلوت و پشت سر هم تو اینا رو میخونی که دیگه دست خودته والا باش وقت بگذرونی یا نه. و به نظر من تو لول های مختلفی میتونه بیهوده باشه، یه سری نقل قول پشت سر هم به همین تمام، هیچ چیز دیگه ای نیست این کتاب. مثلا یکی دو تا مثالشو بخوام بزنم، نوشته که ویرجین دوست دارم فکر کنم ویرجین به خاطر کیفیت محبوبه و همین. بعد میره دیالوگ بعدی، بعد مثلا نوشته که اوکی همیشه رو صفحه اول باشید و با این نقل قول که اوکی شما نمیتونید یک آگهی از 1/4 صفحه اول نیویورک تایمز داشته باشید، ولی وقتی قایق من غرق شد، بالون من سوخت، تا مدت‌ها به صورت مجانی رو صفحه اول روزنامه بودم. نقطه نقل قول بعدی که خب شما اینو میخونی یا میگی اوه بذار اینو ریورس انجینیرینگ، ریورس سایکولوژی کنم ببینم بیزنس پلن یا مایندست یارو چی بوده، یا اینکه میگی خب خسته نباشی میری خط بعدی دیگه. خلاصه کتابی نیستش که اون شکلی پیشنهاد کنم، وابسته داره خب تارگت آدینسش کیه و حالا واسه همون آدم هم چقدر کمک میکنه این حرفا. ولی حداقل به خاطر اون دلیلی که من گفته بودم رفتم سراغش، هم کمک کرد هم نکرد، چون اثبات کردن خودم دائما با یک منبع دیگه خیلی بیهوده است و حتی میتونه فرمی از مغلطه باشه نسبت به مثالش.
ولی این کتابه بازم تاکید کنم بگم دوباره اینطوری نیستش که 4 تا نقل قول باشه بعد یه سه چیز روایت کنه، نه، همش نقل و قول پشت سر هم. مثلا یه تیکه نوشته بود که من شکست نخوردم و وارد بازی که قرار شکست بخورم نمیشم، نقطه. این همینطوری تموم میشه. ولی خب شما اگه مثلا اون کانتکست رو داشته باشید میدونی که آها طرف تو هر بیزنسی که مثلا میرفته یکی از نقاط قوتش این بوده که بدون کی بی خیال بشه و اون بیزنس رو رها کنه. منتها بر همین میگم بیهوده است، نه اینکه مثلا طرف شخصیت بیهوده‌ایه یا چه بدونم موفقیت ها رو به دست نیورده، بله به دست آورده، ولی نقل قول ها یک سری جای خیلی تو خالیه اگه ندونی قضیهش چیه. و کلا همینطوری هم بخوایم بگیم برای منی که مثلا یه تایمی برای کتاب بیزنسی گذاشتم تو زندگیم، حالا کمم نذاشتم، یک سری حرفا تکراریه و همونطور که گفتم شاید خود شخص ریچارد برنسون براتون جذاب باشه همینطوری بخواید دنبال کنید. اگه بگیم شعار نیست، صرفا پابلیک ایمیج طرف خیلی خوب نیست، ولی این کتاب حداقل ربل ویرجین نه، شاید لوزینگ ویرجینیتی رو واقعا بازم دوباره سراغش برم و شاید اکچولی کتاب جالبی باشه، حالا باید ببینیم. ولی آره این ریچارد برنسون کلا به خاطر اون تفاوت سیستم مدیریتی و یک سری باورهایی که داشته حتی مثلا اینطوری خطابشون کردن که حرفه‌ای ترین غیر حرفه‌ای ترین ها، یعنی مثلا یه سری کارا رو دیگه انقدر متفاوت انجام میدادن و جوابم میداده، مثلا موفقم میشدن. هرچند که این کتاب به درد من و شما شاید نخوره، ولی نوشته ها و تصویری که از ریچارد برنسون هست یا آرکاتایپ عملا که خیلی از مدیرها میتونن ازش الهام بگیرن که برند موفق تری داشته باشن، یا مثلا تکرار این قضیه که مسئله صرفا پول نیست، اصلا نباید پول باشه و مردمه. و نکته جالبی قضیه اینجاست که میگه من یه آدم حرامزاده عوضی هم، خب حتی با ادای این که به مردم اهمیت میدی هم باز پول بیشتری در میاری در طولانی مدت و این حرفا. و یکی دو تا نکته دیگه که میتونم بگم مثلا صحبتام نسبت به کتاب تمام کنم، اصلا یه دلیل که این کتاب یا مثل این که اکثر کتاب‌های مربوط بهش این شکلیه به خاطر اینکه خودش چون از مدرسه دور بوده، اصلا نوع ادبیاتش زیادی ساده است، هیچ خانش پریشی یا همچین چیزی داره. سر همین اکثرا کتابهاش از همون مصاحبه هاش و جمع‌آوری های این شکلیه، حالا اگه اطلاعاتم نسبت نیمه غلط نباشه. و یه چیز دیگه که می‌خواستم بگم حالا تمام کنن این صحبت مربوط به کتابو به طرز بامزه، برای همین میگم اون شخصیت شاید مثلا واسهتون جالب باشه و یک تفاوتی داشته باشه نسبت به اون تصویر کلی که از یک سری مدیرها و چیزها دارید. حالا اینکه دیگه چقدر چیزها واسهتون جذابه یا نیست دیگه دست خودتونه. ولی مثلا حتی آخر همین ربل ویرجین هم یه فاز اینطوری میگیره، فاز شعاری سیاسی که چرا فلان کشور به فلان کشور کمک نمیکنه، مشکل آب و هوا رو چیکار کنیم، چطور مردم کمک کنیم، یا اینکه من به خیریه پول نمیدم، خیریه هم نمیزنم، بلکه براشون کسب و کار درست میکنم اگه میخوام این کارو مثلا این کارو خوب بکنم. و یه سری چیزای این شکلی که حالا دیگه همشو نمیگم دیگه رو کتاب مستقیم بخونم که اگه جذابیتی داشت سراغش برید. این از کتاب و صحبت خاصی راجبش ندارم، چون میگم این کتاب به خصوص واقعا چیز خاصی هم نیست، یه مش نقل قول پشت سر هم با منبع همین. ولی اینکه خودم چرا سراغش رفتم خب برام دلیل جالبی بود و یادآوری این مسئله و تکرار دوبارش حتی صرفا خشک و خالی توی این ویدیو این شکلی بازم اینطوری بودم جذابه و اوکی. ببینید حالا خب از اینجا یه ذره میتونه ویدیو عجب غریب شه، نمیخوام خیلی طولانیش کنم چون خودمم خیلی بهش فکر نکردم، یعنی یه جوری بود که گذر کردم ازش، اصلا فهمیدم که نه اینکه مثلا اینطوری بودم که اوکی من دیگه کارگر ژنرالیستی نیستم یا دیگه نمیپذیرم که آدم نمیتونه تو چند تا چیز همزمان موفق باشه. حتی همین الانم به شکل‌های مختلفی ممکنه این بحث رو بشنوید که آقا یا فقط باشگاه رو باید انتخاب کنی یا گیمو، یا باید گیمو انتخاب کنی یا پولو. نه آقا تو میتونی جفتشو داشته باشی، نه تنها میتونی از طریق همون چیز به خصوص پول در بیاری، بلکه میتونی اون چیز رو داشته باشی و از چیز دیگه پول در بیاری. خیلی چیز ساده‌ایه و تلاش خیلی از آدم‌ها برای درک نکردن این مسئله و انکار این چیزها برای دیوالویشن یک سری چیزهایی که شما نمیخواید کنار بذاریدشون احمقانه است. و این اعتباری که حالا من دنبالش بودم، این سندی که بتونم منبع بیارم، مخصوصا که حالا بچه ترم بودم اصلا یه سری جا کلن اشتباه فکر میکردم، مثلا اینطور بودم که اوکی این یه کتابه
کتاب ارزش بیشتری داره. پس دیفالت چون یک کتابه تو بهش اشاره میکنی و میگی من تو فلان کتاب خوندم که اینجوری، پس فلان، در صورتی که خیلی احمقانه است و همونطور که گفتم حتی یه فرمی از مغلطه است. تو حتی نیچه هم یک سری حرفا رو زده باشه نمیای بگی که نیچه این حرفا رو زده در نتیجه فلان 100% من این باور رو دارم تموم شد. تو باید خودت رو پیدا کنی و ببینی خودت چی میخوای، چطوری میتونی یک سری چیزا رو نسبت به شرایطی که توش قرار داری، اون انوایرمنت، اون چه دولت، خانوادت، هر چی، خودت رو تنظیم کنی نسبت به اون و به خاطر یک سری حرف‌های احمقانه‌ای که چه ممکنه تو کتاب بخونی چه نسبت به تو میزنن، یک سری حقیقت‌ها رو زیر سوال نبری یا انکار کنی. زیر سوال بردن که نه چجوری میتونم بگم که اون خطر نداشته باشه؟ زیر سوال بردن همه چی که خب اوکی، ولی میخوام اینطوری بگم که راه حل اولیت به خاطر اون واکنش‌های احساسی یا هر چیزی که هست حذف صورت مسئله یا پیدا کردن یک سری جوابهای احمقانه نباشه. تو در نهایت میتونی اون چیزی که میخوای رو پیدا کنی. و الان دارم خودم فکر میکنم دارم وارد یک مسئله میشم که حس میکنم یک سری حرفایی که الان قرار بزنم ممکنه این اروری که من تو ویدیوم دارم مثلا این سری حرفا رو میزنم، بعد خودم دارم به یک سری داستان‌ها به یک سری مثال‌ها فکر میکنم، ولی اون چون داستان و اون مثالا رو نمیگم و میام اون الگوریتم اون ایکس علاوه y مساوی z یا چه میدونم یه حرفی میزنم که اوت اف کانتکست به نظر بیاد، نمیخوام اونطوری بشه. ولی آره حالا من یه ذره خودم الان درگیر فکر کردن شدم، فکر کنم این تیکه ها رو هم نیازی کاتایی بزنم چون یهو 2 دقیقه میرفتم تو سکوت. ولی آره این دلیل برای من جالب بود اون موقع، مخصوصا که مثلا من بچگی اینطوری بودم که مثلا اوکی خب من پول از طریق گیم در میارم، ولی مثلا هر کاری کنی من گیم رو کنار نخواهم گذاشت. حالا گیم رو کنار نمیذارم به خاطر اینکه فلان فیول رو دارم، مثلا چه فیولی اشتباهه چه فیولی اشتباه نیست، چه فیولی باعث میشه تو علاقت رو به اشتباه کنار بذاری خودت متوجه نشی. و اینکه مثلا ما بین این کتابا دنبال آدمی میگشتم که مثلا نگاه کن طرف با این چیز پول درآورده، با این چیز پول درآورده، مثلا به فلان چیز علاقه داشته، ولی همه اون چیزها هنوز یه حالت دکتر مهندسی، مثلا من شرکت هواپیما سازی دارم بود. اینطوری نبود که من گیمرم. برای همین میگم این کتاب هم کمک کرد هم نکرد، نه اینکه صرفاً مربوط به کسب و کار بود. اصلا وجودیت طرف بر من کافی بود، حتی نیاز نبود کتاب رو بخونم که اوکی یه آدمی وجود داره که 5-6 تا کار توش همزمان موفقه. حالا چی میشه مثلا یه کسی رو پیدا کنم که گیم میزنه و تو گیم موفقه و نه تنها گیم میزنه، مثلا بدنش هم فیکسه، زنم داره، حمومم میره. چیز احمقانه ای، اصلا خیلی چیزای کودکانه ایه که واقعا هم به نظرم باید راجبش فکر بشه و یک نتیجه‌ای باید گرفته بشه که اون شخص از اون سطح ذهنی بگیم از اون مرحله باید رد شه، باید گذر کنه و اینطوری نباشه که اوکی من 40 سالمه 50 سالمه هنوز تو یک باور کودکانه و چیزی که مثلا انقدر احمقانه است گیر کرد. من شانس و فرصت اینو داشتم که حتی به بهونه اینکه مثلا شرایط سخته و ذهن من درگیر اون بقای اون چیزهای سخت‌تر میشه، از یک سری فکرهای احمقانه برای مدت زیادی مثلا دوری کنم. ولی از اون طرف شانس اینم داشتم که اینطوری نباشه که تو ناخودآگاه خودم یک سری باورها گم بشه و از یک سری چیزا دوری کنم که توی یک موقعیت خاصی یهو بهم حمله ور بشه و ببینم هنوز نتیجهشو پیدا نکردم. نه، خوشبختانه اون نتیجه رو پیدا کردم، فهمیدم که قضیه چیه و چطوری یک سری چیزا رو پیش ببرم و کافیه. این قضیه چون به نظرم جالب بود ولی نمیدونستم چطور راجعش صحبت کنم، ویدیو و این شکل صحبت الان این چیزی شد که خب دارید میبینید و میشنوید. شاید تو استریم بود فرق میکرد و مسیر بهتری پیدا میکرد ما بین اون صحبت و سوال پرسیدن چت و این حرفا، ولی کلن خب هنوزم چیزی عوض نشده. کامنت یوتیوب هست، تلگرام هست، دیسکورد هست و میتونیم راجع به این مسائل به شکل‌های مختلفی صحبت کنیم. اگر که مسئله برای شما اون کتابه بود ولی ویدیو رو تا الان دیدید، خب چی بگم، نظر شما راجع به این کتابه چیه؟ شما چه تجربه‌ای با کتابای بیزنسی داشتید؟ اگر شما هم به خاطر اون چیزی که من گفتم و اون روایت اون چه می‌دونم ولیدیشن هر چیه سراغ کتاب‌های مختلفی رفتید و چطور به خاطر اینکه خودتون رو ثابت کنید اون پرسپشنی که از حقیقت یا یک سری چیزا دارید، برای اینکه اونو انکار نکنید یا به بقیه بقبولونید، مثلا
یک اصرار و زوری داشتید که سراغ یک سری کتاب‌ها برید یا یک سری کتاب‌ها رو به بقیه معرفی کنید و چیزای این شکلی که احتمالاً حتی به شکل‌های مختلفی ترجمه‌شو داشتیم. حالا صرفاً حتما با کتاب نه، نیازی نیست حتما کتاب باشه تا راجعش صحبت کنید. حالا هرچند اگه دوست داشتی راجعش صحبت کنید و بنویسید. همین، چیز دیگه نمیمونه. امیدوارم که این ویدیو اون بخشی از آدم رو که میبینه یه محتوایی چیزی و بعد باعث میشه مثلا به فکر فرو بره یا دیگه چیزی بیفته تریگر کرده باشه و همین، چیز دیگه نمیمونه. دمتون گرم. حالا بازم راجع به یه سری مسائل این شکلی به شکل مختلفی احتمالاً به مرور باز بیشتر صحبت میکنم، منتها اون مسیر صحبت رو پیدا نمیکنم که چه جوری پیش ببرم. حالا ببینیم چی میشه. همین، چیز دیگه نمیمونه. و شب و روزگار خوش.